سلام به کانال آلا کورچت، خیلی خوش اومدین. تو این ویدیو قراره که این ران رومیزی بسیار زیبا رو بهتون یاد بدم. من این نمونه رو با مرسریز بافتم. این ران رومیزی به این شکله که باز مثل آموزش قبلی به حالت ریسه‌ای و جدا بافته میشه که باز اندازش دست خودتونه. هر چقدر که بخواین میتونین ریسه ها رو بلند ببافین یا اینکه به تعدادشون اضافه کنید و به هم وصلشون کنید که اون اندازه دلخواه دستتون بیاد. من الان میخوام آموزش رو با نخ تک سوزنه بهتون نشون بدم. به نظرم با نخ تک سوزنه خوشگل‌تر در میاد این بافت. اینو من نمونه بافتم ولی بافت اصلیم با نخ تک سوزن است. اینم از بافت نخم و با قلاب 3 میلیمتر میخوام ببافمش. بریم که آموزش رو شروع کنیم. ما برای شروع همیشه از یک گره شروع میکنیم به این شکل. خب من 4 تا زنجیره میزنم و 2 تا پایه بلند تو اولین زنجیره میبافم. به علاوه این 3 تا زنجیره‌ای که ابتدای رای زدیم میشه 3 تا پایه. خب بین پایه ها میایم 2 تا زنجیره میزنیم. 2 تا زنجیره میزنیم و دوباره تو همون زنجیره چهارم 3 تا پای بلند دیگه میبافیم. به این شکل 5 تا زنجیره میزنیم و کارمون رو برمیگردونیم. تو این 2 تا زنجیره‌ای که رج قبل زدیم شروع به بافت میکنیم ما بین این 2 تا پای بلندا. سه تا پای بلند تو فضای زنجیره‌ای، 2 تا زنجیره ما بینشون و دوباره تو همون قسمت 3 تا پایه بلند. به این شکل دوباره 5 تا زنجیره میزنم برای رج سوم. کار رو برمیگردونم و تو این فضای زنجیره‌ای شروع به بافت میکنم. 3 تا پای بلند، 2 تا زنجیره ما بینشون، دوباره تو همون قسمت 3 تا پای بلند. دوباره تو این فضای زنجیره‌ای که ابتدای رج قبل زدیم این کار رو تکرار میکنیم. سه تا پای بلند، 2 تا زنجیره، 3 تا پای بلند دیگه
میبافیم تو همون قسمت. ما تمام بافتمون به این شکله، بافت صدفیه. اینم از رج سوم. برای رج چهارم دوباره کار رو برمیگردونیم. اول 5 تا زنجیره میزنیم، 3 4 5. کار رو برمیگردونیم و شروع به بافت تو این فضای زنجیره‌ای میکنیم. 3 تا پای بلند، 2 تا زنجیره، 3 تا پای بلند دیگه تو همون فضای زنجیره‌ای. خب اینجا میایم ما 5 تا زنجیره میزنیم. مثل رج قبل این بافتمون پشت سر هم دیگه نیست. 3 4 5. دوباره این کار رو تکرار میکنیم. بافت صدفی رو تو این فضای زنجیره‌ای تکرار میکنیم. رج پنجم دوباره کار رو برمیگردونیم. اول 5 تا زنجیره میزنیم، 3 4 5. کار رو برمیگردونیم. دوباره بافت صدفی تو این فضای زنجیره‌ای. دو تا زنجیره، سه تا پای بلند. اینجا دوباره میایم 5 تا زنجیره میزنیم، 3 4 5. تو 5 تا زنجیره رج قبل که بین پایه ها زدیم میایم یک پای بلند میبافیم و یک زنجیره، دوباره یک پایه بلند. اینجا ما یک صدفی کوچیک داریم، دوباره 5 تا زنجیره، 5 تا زنجیره که زدیم بافت صدفی رو تو فضای زنجیره ما بین پایه های بلند تکرار میکنیم. از رج پنجم به بعد ما ابتدا و انتهای بافتمون رو صدفی میزنیم، ولی وسط بافت یکم متفاوت تر میشه که من الان بهتون نشون میدم. واسه ابتدای رج ما همیشه 5 تا زنجیره میزنیم، همونطور که بهتون گفتم ابتدا رو بافت صدفی میزنیم، دو تا زنجیر ما بینش و تکرار میکنیم به این شکل. اینجا دوباره میایم 5 تا زنجیره میزنیم، و تو این
فضای زنجیره‌ای که ما بین 2 تا پای بلند زدیم شروع به بافت میکنیم. بازم یک صدفی 2 تایی میزنیم. یک پای بلند، 5 تا زنجیره. یک پای بلند دیگه تو همون قسمت. به این شکل. دوباره 5 تا زنجیره میزنیم و پای صدفی ابتدا و انتهای هر رج. اینم از رج 6. 5 تا زنجیره میزنیم بر رج 7. برمیگردونیم بافتمون رو. بافت صدفی 3 تایی در ابتدا و انتهای رج. ما بین هر 3 پای بلند 2 تا زنجیره. اینجا دوباره میایم 5 تا زنجیره میزنیم. و تو این صدفی 2 تایی رج قبل 10 تا پای بلند میبافیم. به این شکل من 10 تا پای بلند بافتم. 5 تا زنجیره دیگه میزنم. و تو این قسمت هم صدفی میبافم. خب این قسمت رانرمون تقریبا داره شکل میگیره که به شکل یک برگ هم هستش. ابتدا و انتهای رجمون کاملا مشابه همه. ما یک صدفی 3 تایی میبافیم، فقط وسطش یکم متفاوته. خب رج 8 5 تا زنجیره میزنیم. کار رو برمیگردونیم. صدفی 3 تایی میبافیم. دوباره 5 تا زنجیره میزنیم. 5 تا زنجیره که زدیم توی پای بلندای رج قبل تو هر پایه یک پای بلند میبافیم. بین هر پایه یک زنجیره میزنیم. جمعاً 10 تا پای بلند تو هر پایه رج قبل.
ما بینشون یک زنجیره. دقت کنید که هیچ پایه‌ای رو جا نندازید. ما بینشون هم حتما یک زنجیره بزنید. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا پای بلند. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 تا زنجیره ما بینشون. 5 تا زنجیره دیگه میزنیم و بافت صدفی انتهای رجمون. رج هشتم مثل هر رج با 5 تا زنجیره شروع میکنیم و بافت صدفی. خب تو این رج یکم کارمون متفاوت تره. ما این 5 تا زنجیره وسطی رو هم میزنیم و تو این زنجیره‌ای که ما بین پایه های بلند زدیم، تو زنجیره اول یک پایه کوتاه میزنیم و 3 تا زنجیره. این 3 تا زنجیره رو به زنجیره ما بین 2 تا پایه بلند وصلش میکنیم و میایم یک پایه کوتاه میزنیم که این زنجیره حالت هلالی شکل بگیرن. دوباره 3 تا زنجیره، یک پایه کوتاه تو زنجیره‌ای که بین این 2 تا پایه است. قلاب رو از این قسمت رد میکنیم و یک پایه کوتاه میبافیم. ادامه میدیم. سه تا زنجیره، یک پایه کوتاه تو فضای زنجیره رج قبل. به این شکل 1 2 3 4 5 6 7 و 8 تا هلالی شکل باید داشته باشیم. 5 تا زنجیره رو میزنیم و بافت صدفی انتهای رج. من میبافم و این رج رو تمام میکنم و رج بعد رو بهتون نشون میدم. رج نهم، پنج تا زنجیره و صدفی رو میبافیم. پنج تا زنجیره وسط و دوباره بافت رج قبل رو تکرار میکنیم.
تو این زنجیرهای رج قبل تو اولی میام یک پای کوتاه میبافم، 3 تا زنجیره میزنم، تو 3 تا زنجیره بعدی یک پای کوتاه میبافم، دوباره 3 تا زنجیره، پای کوتاه، تو 3 تا زنجیره رج قبل 3 تا زنجیره، یک پای کوتاه تو پای قبل، تو پای رج قبل 3 تا زنجیره، یک پای کوتاه. به این شکل. رج قبل ما 8 تا داشتیم، اینجا 1 2 3 4 5 6 7 تا داریم. هر رج که میریم جلو این قسمت هلالی یه دونه کمتر میشه. شما اینقدر باید ببافین تا به 2 تا برسین. من میبافم تا اینکه به 2 تا برسم و بهتون بافت رو نشون میدم. الان شما این رو کامل میکنید، 5 تا زنجیره میزنید و پای صدفی. دوباره رج بعدی 5 تا زنجیره برای ابتدای رج، بافت صدفی و میایین این هلالیا رو تکرار میکنید. 3 تا پای اول که باید پای کوتاه باشه، 3 تا زنجیره پای کوتاه، 3 تا زنجیره پای کوتاه تا اینکه یه دونه کمتر بشه. 5 تا زنجیره و پای صدفی تا این قسمت به 2 تا برسن، به این 2 تای وسط برسن. میفته من میبافم و رج 15 هم بهتون نشون میدم. خب به رج 15 که رسیدیم و این 3 زنجیره رو که تبدیل به 2 تا زنجیره کردیم به این شکل شروع میکنیم یه گلبرگ جدید اضافه میکنیم. 5 تا زنجیره رو میزنیم، اینجا بافتمون رو انجام میدیم، بافت صدفی رو میایم اینجا یه بافت صدفی دیگه انجام میدیم تو این 5 تا زنجیره‌ای که ابتدای رج زدیم و اینجوری گلبرگ جدیدمون شکل میگیره. به این شکل 5 تا زنجیره میزنیم، دوباره بافت صدفی ابتدای رج، ما بین این 2 تا صدفی ها میایم 5 تا زنجیره میزنیم و بازم یک صدفی دیگه. پنج تا زنجیره میزنیم و این 2 تا زنجیره رو تبدیل به یکی میکنیم. خب من رج 18 هم رو ابتدای رج رو بافتم، 5 تا زنجیره میزنم،
خب و میام تو این 3 تا زنجیره‌ای که یه دونه ازش باقی مونده یک پای کوتاه میزنم به این شکل. دوباره 5 تا زنجیره، 5 تا زنجیره میزنم، یه بافت صدفی تو این قسمت. پنج تا زنجیره میزنم ما بینشون. تو این قسمت این 5 تا زنجیره ها یه بافت هفتی یا صدفی دوتایی میبافیم. یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه بلند دیگه تو همون قسمت. 5 تا زنجیره دیگه میزنیم و من اینجا یک صدفی میبافم و رج بعد رو بهتون نشون میدم. خب من بافت صدفی رج 19 رو هم بافتم. این ابتدای رجمون که همه مشابه هم دیگه است. اینجا میام 5 تا زنجیره میزنم، تو این صدفی دوتایی دوباره یک صدفی دوتایی میبافیم، یک پای بلند، 5 تا زنجیره، یک پای بلند، دوباره تو همون قسمت به این شکل. 5 تا زنجیره دیگه هم میزنیم. باز تو این قسمت صدفی یک صدفی دیگه میبافیم. خب اینجا رو ما دیگه کاری نداریم. میایم این قسمت یک صدفی میبافیم و به این قسمت وصلش میکنیم. دیگه زنجیره نمیزنیم ما بینشون. به این شکل میشه. خب ما الان یه گلبرگ رو اضافه کردیم. میایم این گلبرگ قبلی رو کامل میبندیم تو یکی دو رج بعدی. خب من رج 20 5 تا زنجیره میزنم بر ابتدای رج، کار رو برمیگردونم، میام این 5 تا زنجیره رو به این قسمت بست میزنم به اولین صدفیمون که ابتدای رجه و این گلبرگ قبلی رو کامل میبندیم. اینجا دیگه زنجیره ای نمیزنم و میام تو صدفی بعدی یک صدفی دیگه میبافم. اینجا ما میایم صدفی رو میبافیم و کاملش میکنیم. دیگه این گلبرگ قبلیمون کامل شد به این شکل. میایم گلبرگ بعدی رو اضافه میکنیم به همون شکلی که بهتون آموزش داده بودم. تو این 5 تا زنجیره که زدیم 10 تا پای بلند میزنیم و شروع میکنیم به بافت گلبرگمون. 5 تا زنجیره میزنم. خب اینجا 10 تا پای بلند میزنم تو 5 تا زنجیره رج قبل. این قسمت هم که بافت صدفی رو ما داریم. میبافم و رج بعد رو نشونتون میدم.
خب من ابتدای این رد رو هم بافتم، 5 تا زنجیره میزنم، میام تو هر پایه بلند یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره ما بینش میزنم. پس 10 تا پایه بلند و 10 تا زنجیره ما داریم. یک، دو، سه، چهار، پنج، شش، هفت، هشت، نه. 9 تا زنجیره و 10 تا پایه بلند. 5 تا زنجیره میزنیم، بافت صدفی تو این پایه، خب میام یک پایه بست یا پایه کوتاه فرقی نداره، تو زنجیره سوم این قسمت میزنیم. زنجیره سوم رو پیدا میکنیم و یک پایه بست میزنیم. این گلبرگ جدیدمونه، این گلبرگ قبلیه. از اینجا به بعدش دیگه کامل تکراریه. یک صدفی میبافین، 5 تا زنجیره میزنید و شروع میکنید به این زنجیره های ستایی. 5 تا زنجیره که زدین، یک پای کوتاه، یک زنجیره، 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 تا زنجیره ستایی به این شکل. این زنجیرهای ستایی رو هم شروع میکنیم به کم کردن تا به 2 تا برسه. به 2 تا که رسید میایم گلبرگ جدید رو اضافه میکنیم. تا هر چقدر که بخواین میتونید این بافت رو ادامه بدین، انقدر ادامه بدین که به سایز دلخواهتون برسه. برای اینکه بخواین کارتونم تمام کنید، مثلا حالا به بافت دلخواه رسیدین، به قد دلخواه بافتتون رسیدین و میخواین بافت رو کامل کنید و ادامه ندید، من اون قسمت رو هم بهتون نشون میدم. خب ما برای اینکه بافتمون رو تمام کنیم، این قسمتی که بهتون گفتم میایم یه گلبرگ جدید اضافه میکنیم، دیگه این کار انجام نمیدیم. بافتمون رو همچنان ادامه میدیم تا این کاهشی رو داریم. این 2 تا زنجیره ستایی تبدیل به یک زنجیره ستایی میشن. 5 تا زنجیره میزنیم، اینجا صدفی رو میبافیم. بافتمون به صورت رفت و برگشت بدون افزایشی میشه. پنج تا زنجیره میزنیم برای ابتدای رج بعدی. کار رو برمیگردونیم، دوباره صدفی میبافیم، 5 تا زنجیره. میایم یک پایه کوتاه تو این 3 تا زنجیره باقی مونده میزنیم. پنج تا زنجیره میزنیم. من اینا رو از قبل بهتون نشون داده بودم، زمانی که میخواستیم گلبرگ جدید رو اضافه کنیم به بافتمون. بافت دقیقا به همون
شکله. صدفی رو کامل میکنم و میرم رج بعد. 5 تا زنجیره. خب بافت صدفی رو ما اینجا داریم. اینجا دیگه زنجیره نمیزنیم، میایم مستقیم تو این قسمت تو صدفی رج قبل یک صدفی دیگه میبافیم. به این شکل 5 تا زنجیره میزنیم. اینجا میام این 5 تا زنجیره رو به این قسمت، به این صدفی بست میزنم و یک صدفی تو بعدی میبافم. برای اتصال ریسه ها به هم دیگه، این ریسه دوم میشه 1 2 3 4 5، یعنی رج دهم. این ریسه اولمون میشه به این ترتیب 1 2 3 4 و رج هشتم. این قسمت میشه رج هشتم. باید هر دو ریسه ها روی کار باشن. ما اینجا 2 تا زنجیره ابتدای رج رو میزنیم، به این شکل کار رو میذاریم رو قسمت روبرویی جلویی و از این حلقه زنجیری ردش میکنیم قلابو و این زنجیره های ریسه دوم رو هم از این قسمت رد میکنیم به این شکل. یک کمی نخمون رو صفر میکنیم، 2 تا زنجیره میزنیم و ادامه میدیم بافتمون رو به همون صورتی که بهتون نشون داده بودم. خب من بافت این رج رو کامل میکنم و رج بعدش رو هم میبافم و اتصال رو انجام میدم و بهتون نشون میدم. خب من رج نهم و دهم رو بافتم. اینجا میام 2 تا زنجیره رو میزنم و رج 11 رو وصل میکنم به این شکل. دو تا زنجیره میزنم و ادامه بافت. خب برای اتصال بعدیمون باید 10 تا رج دیگه ببافین. 10 تا رج به همون شیوهی که بهتون آموزش دادم میبافین و تو رج 11 اتصال رو انجام میدین. تو رج 11 و 13 من اون رو هم بهتون نشون میدم. به این شکل اینجوری رجا رو حساب میکنیم. هر 5 تا زنجیره‌ای که این ابتدا زدیم باید 5 تا باشن. 1 2 3 4 5. ششمی رو وصل میکنیم. اینجا 5 تا میشماریم و به 5می وصل میکنیم.
تو این ریسه اولمون باید 5 تا حساب کنیم به این شکل. 1 2 3 4 5. این 2 تا زنجیره رو میگیریم، از این حلقه رد میکنیم، سفتش میکنیم، 2 تا زنجیره رو میزنیم و ادامه بافتمون. رنج 12 رو داریم میبافیم. خب رنج 12 و 13 رو میبافین و 14می رو وصل میکنید. خب من رنج 13 رو بافتم، 2 تا زنجیره رو میزنم به این شکل و میام به این زنجیره وصلش میکنم و ادامه بافتمون. مابقی رانر رو هم به همین شیوه وصل میکنید. رنج 10 رو کامل میبافین، زنجیره های ابتدای رنج 11 رو وصل میکنید به این ریسه اول. باز دوباره 10 تا رنج میبافین، تو رنج 11 وصلش میکنید، اولین اتصالتون میشه. رنج 12 رو میبافین و تو رنج 13 اتصال دوم رو انجام میدین. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشین، ازش استفاده کنید. تا آموزش دیگر، خدا نگهدارتون.